Carlos, that monster's on my ass again. Are you shitting me? I thought you killed it. Me too. Yeah! از نگاه‌های عجیب نمسیس به جیل تا فیلم‌های شبیه به ترمیناتور و تاپگان که تو سینماهای راکون سیتی اکران شدن. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 20 فکت جالب درباره بازی رزیدنت ایول 3 ریمیک. بعد از فرار از آپارتمان جیل، کانتینری که نمسیس رو به شهر انداخت رو میشه نزدیکای ابتدای بازی پیدا و بررسی کرد. This logo. I should have known. Something must be here. درسته که نمسیس در طول بازی مثل سایه دنبال جیله، ولی مکانهایی وجود داره که دست از سرش بر میداره، مثل جاهایی که راه خروجی بجز راهی که ازش وارد شدی نداره. در اون مکانها نمسیس به جای اینکه دنبال جیل بره بیرون می ایسته و بهش نگاه میکنه. روی یخچال جیل چند تا چیز خاص به چشم میخوره که شامل یک گرین ارب یا همون گیاهای سبز معروف سری رزیدنت ایول به صورت آهنربایی، یه برچسب اسلحه کندو یعنی همون فروشنده اسلحه صاحب گانشاپ کندو و همچنین عکس‌های یه سگ میشه. این سگ رو توی عکس‌های روی میز جیل هم میشه پیدا کرد. همچنین عکس‌های یه مرد هم به همراه خودش روی یخچالش دیده میشه که توضیحی براش نوشته نشده، ولی ممکنه مربوط به دوست پسرش باشه، چرا که تو بازی اوریجینال رزیدنت ایول 2 وقتی میز کار جیل رو تو دفتر استارز میگشتین به عکسی برمیخوردین که تو توضیحش نوشته شده بود این عکس احتمالاً مربوط به دوست پسر جیله. حالا اینکه موفق شده از راکون سیتی جون سالم به در ببره یا نه اصلا مشخص نیست. اگه موقع زنگ خوردن تلفن دیر جواب بدین، جیل چند خط دیالوگ اضافه میگه. Who could that be? All right, I'm coming. Just a sec. Or you could call back. در سراسر بازی رزیدنت ایول 3 ریمیک اشاره‌های زیادی به پاپ کالچر یا فرهنگ عامه دهه 90 میلادی آمریکا وجود داره. این اشاره‌ها شامل مواردیه که به مجموعه فیلم‌های ایلین اشاره میکنه، مثل پوستری که شبیه پوستر اصلی فیلم ایلینه و همچنین کافی شاپ سیگورنی که اشاره به سیگورنی ویور یعنی ستاره فیلم‌های ایلین داره. همچنین پوسترهایی دیده میشه که به فیلم‌هایی مثل ترمیناتور و فاینال دستینیشن و تاپ گان اشاره میکنه. تو مغازه اسباب بازی فروشی راکون سیتی با مجسمه و همچنین پوسترها و اسباب بازی‌های مختلفی روبرو میشین که بعضیاشون مشخصاً به شخصیت مگامن اشاره دارن. کارلوس تو بخش‌های زیادی از بازی دیالوگ‌های مخفی زیادی داره. تو دفتر غربی اداره پلیس وقتی نوشته آویزون شده خوشامدگویی به لیان که توسط همکارای لیان برای اولین روز کاریش ترتیب داده شده رو میبینه، این جمله جالب رو میگه. Yeah. Welcome, Leon. Bet you had a kick-ass first day. نکته جالب اینجاست که وقتی کارلوس اداره پلیس رو ترک میکنه تازه لیان و کلر به شهر میرسن و وارد اداره پلیس میشن. یه اشاره احتمالی به بازی فیدال فریم هم وجود داره. وقتی کارلوس به یه دوربین عکاسی تو اتاق تاریک نگاه میکنه این جمله رو میگه که اشاره به بازی‌های فیدال فریم که سلاح شخصیت اصلی بازی یه دوربین عکاسیه. تو بخش بیمارستان که کنترل کارلوس رو به دست دارین و باید دکتر بارد رو پیدا کنین، به دری میرسین که فقط با صدای دکتر بارد باز میشه. اگه هی به در اتاق نزدیک بشین و سعی کنین با صدای کارلوس بازش کنین، کارلوس کلی دیالوگ مخفی مختلف میگه و کار به جایی میرسه که سعی میکنه خودشو جای دکتر بارد جا بزنه. Dr. Bard, are you in there? I'm here to rescue you. Open the door. No voice match found. Voice match? What kind of sci-fi bullshit is this? Open sesame. No voice match found. This is Nathaniel Bard. Open the door, please. No voice match found. Come on, let me in, you piece of shit. No voice match found. براد ویکرز اولین زامبی در کل سری رزیدنت ایول که در حالت زامبی بودن حرف میزنه. Sorry.
خیلی از طرفدارا این موضوع رو غیر مرتبط با منطق سری رزیدنت ایول میدونن، اما قضیه کاملا برعکسه. کافیه بازی رزیدنت ایول 1 و مخصوصا دفترچه خاطرات نگهبان یا همون کیپرز دایری رو به یاد بیارین. تو دفترچه خاطرات روند تبدیل شدن یه آدم آلوده به ویروس تی رو میبینیم که کم کم تبدیل به زامبی میشه. پس اگه یه زامبی میتونه تو دفترچه خاطراتش بنویسه، قطعا گفتن یه متاسفم از براد هم قابل قبوله. در ابتدای بازی ریمیک رزیدنت ایول 3 به یه بازمونده به نام داریو روسو برمیخورین که خودش رو توی کانتینر حبس میکنه و قصد نداره ازش خارج بشه. اگه به کانتینر شلیک کنین این اتفاق میفته. She's trying to kill me! Stop that! You're gonna hear from my lawyer! Stop that! My brother-in-law is a lawyer! در سراسر بازی رزیدنت ایول 3 ریمیک میشه اشاره های زیادی به بازی رزیدنت ایول اوتبریک پیدا کرد. در بازی اوتبریک آیتم های مخفی به اسم آیتم های SP وجود داشتند. در بین این آیتم های SP یه نودل به اسم آمبرلا یا چتر وجود داشت که میشه تبلیغش رو تو بعضی از بخش های بازی رزیدنت ایول 3 ریمیک دید. همچنین تبلیغ هایی برای رستورانی به نام فیل وجود داره که تو مرحله باغ وحش بازی اوتبریک فایل 2 دیده میشد. تو بازی رزیدنت ایول 3 ریمیک تبلیغ‌هایی برای آبجوی زاپاتا هم دیده میشه که روی یه بیلبورد بزرگ قبل از مبارزه نهایی با باس آخر بازی رزیدنت ایول اوتبریک دیده میشد. شرکت راه آهن کایت بروز همون شرکت راه آهنیه که تو بازی اوتبریک هم وجود داشت. تو بازی رزیدنت ایول 3 ریمیک یه اشاره دیگه به بازی اوتبریک هم دیده میشه که خیلی راحت میشه از کنارش رد شد. بعد از بالا رفتن از روی ماشین آتش نشانی، اگه به یکی از ماشین‌های پلیس نزدیک بشین میتونین یه تماس رادیویی بشنوین که تو اون تماس ظاهراً یه پلیس داره از گیر افتادن به همراه 3 تا غیر نظامی حرف میزنه. RPD dispatch, this is 153. I'm trapped in North Garden with 3 civilians. West side, cafeteria, back of the kitchen. One of us is injured and immobilized. Please advise. موقعیتی که خیلی شبیه اتفاقات بازی رزیدنت ایول اوتبریک. میشه این احتمال رو داد که صدایی که تو رادیو صحبت میکنه صدای کوین رایمن از بازی اوتبریک باشه. درسته که بعضی از قسمت‌های بازی مثل کلاک تاور از نسخه ریمیک حذف شدن، ولی بعضی قسمت‌های خاص هم به نسخه ریمیک راه پیدا کردن. مثلا خیابونی که یه بوتیک توش قرار داشت که اینجا میتونین ببینینش. 2 تا اشاره به ریشه های کلاسیک استارز هم دیده میشه، از جمله کلاه کماندویی کج جیل که روی یه قفسه دیده میشه و همچنین تو صحنه‌ای که نمسیس وارد میشه به سختی میشه دید که جیل از اسلحه سامورای ایج خودش برای دفاع استفاده میکنه، اما تو فرار وحشت زده اسلحه‌اش رو زمین میندازه. آهنگی که تو دونات شاپ در حال پخش شدنه در واقع آهنگ تیتراژ پایانی سناریوی دوم بازی رزیدنت ایول 2. رزیدنت ایول 3 اورجینال 2 تا پایان داشت. یکیش اینطوری بود که کارلوس هلیکوپتر رو هدایت میکرد و به همراه جیل فرار میکردن و اون یکی اینطوری بود که بری از بازی رزیدنت ایول 1 با هلیکوپتر وارد میشد و جیل و کارلوس رو نجات میداد. اکثر طرفدارا فکر میکردن که پایان بری پایان رسمی بازی باشه، اما ظاهرا کپکام نظر متفاوتی داشت، چرا که بری هرگز در بازسازی بازی رزیدنت ایول 3 ظاهر نمیشه. گشت و گذار در دنیای بازی‌های جهانباز حرف اول و آخر رو میزنه، اما گاهی اوقات پس از طی کردن مسیرهای طولانی یا خیره شدن به افقهای دوردست یا توقف کنار رودخانه‌ای آرام حس می‌کنیم وارد دنیای شگفت‌انگیز و سحرآمیز اون بازی شدیم. حسی سیال و غوطه‌ور کننده. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با معرفی 10 جهان غوطه‌ور کننده.